آنچه در این قسمت خواهید دید. این مجموعه بازآفرینی سینمایی داستان‌های شاهنامه است. در روایت این اثر، افسون بر شاهنامه فردوسی بزرگ از منابع تاریخی، افسانه‌های کهن، روایت‌های محلی و سنت‌های شفاهی ایران باستان نیز برای گسترش جهان داستانی و شخصیت پردازی بهره گرفته شده است. شاهنامه فصل دوم قسمت 9 قیام کاوه آهنگر، ارائه شده توسط پرشین میثولوژی. به یزدان سوگند، خون نیاکانم در رگ‌هایم به خروش آمده. هوشنگ، طهمورث، جمشید اکنون با منند. من دیگر تنها نیستم. نیروی اجدادم در وجودم جاری است و آنان ما را تا رهایی ایران شهر هدایت خواهند کرد. من نیز نیاکانتان را دیدم عالی جناب. ایران شهر در این لحظه از 1000 سال سلطه اهریمن گذر کرد و نور یزدان بر آن تابیدن گرفت. بیگمان روز پیروزی نزدیک است. اگر این رخداد را با چشمان خود نمی دیدم، هرگز باور نمی کردم. جاوید و پاینده باد فریدون، پادشاه ایران شهر. جاوید و پاینده باد ایران شهر، سرزمین مردمان آزاده و نیک نهاد. اوه فریدون پسرم، دیگر آن نوجوان دیروز نیستی. اکنون شکوه شاهان کهن را در تو می‌بینم. مادر جان، دست راست خود را بر سر من بگذارید و مرا از آرزوی نیک خیش بهره‌مند سازید که خرسندی یزدان در خرسندی شماست. یزدان پاک، پسرم را در راه داد و راستی استوار بدار. او را پناه ستم دیدگان گردان. در راه آزادی ایران شهر و مردمانش یار و نگهبانش باش و او را از نیرنگ اهریمن و اهریمن صفتان در امان بدار. اصلاً حالم خوب نیست. امید و نیرویی که از آن برمیخیزد مرا تحلیل میبرد. من آن را حس میکنم. افریته. درهای تالار را ببند تا کسی مرا نبیند. دیگر توان ایستادن ندارم. اطاعت سرورم. نیروی من از غم، اشک، ناامیدی و سرخوردگی مردمان تغذیه می شود و طی 1000 سال گذشته همواره در اوج توان و قدرت بودم، زیرا مردم ناامید بودند و نور راهی به ایران شهر نداشت. اما از روزی که فریدون زاده شد، هر روز بیش از پیش فرسوده شدم و اکنون
چنان موج عظیمی از روشنی را حس کردم که حتی توان ایستادن نیز برایم نمانده است. باید امید این مردم را به ناامیدی بدل کنیم. باید شعله امیدشان را خاموش کنیم تا نیروی من باز گردد. در غیر این صورت حکومتت پایدار نخواهد ماند، ضحاک. حالا چه باید کرد؟ چگونه می توانیم دوباره یأس را در دل مردم بکاریم؟ اگر امید در میانشان ریشه بدواند، دیگر هیچ زنجیری مهارشان نخواهد کرد. امید را نمیتوان از بیرون نابود کرد. باید کاری کنیم خودشان آن را از درون خفه کنند. خوب میدانم چه باید کرد. رسم گردون از ازل تا ابد این بوده است. هرگاه نور نیرو گیرد، تاریکی در هم شکند و آنان که پاسبان روشنایی‌اند ظلمت را واپس می‌رانند و به نیستی می‌سپارند. اما این کار جز با خرد و همدلی میسر نمی‌شود. و اینک در این قسم از داستان ما خرد با گرد آمدن بزرگان میهن‌پرست ایران شهر در نشست انجمن خردورزان آرام آرام نیرو می گرفت تا نور و امید را در دل مردمان فزونتر سازد. ایران دیار یزدان، خاک شیران بستیم پیمان، با عشق و ایمان باشیم نگهبان خاکت ایران، باشیم تا ابد جاودان. ای خاک عزیزم ایران، ای خاک عزیزم ایران. ایران باشی تا ابد جاودان. ای خاک عزیزم ایران، ای خاک عزیزم ایران. با درود بر شما بزرگان ایران شهر که امروز اینجا گرد آمده اید تا بزرگترین همدلی و هماندیشی ایرانیان پس از آغاز فرمانروایی ضحاک را رقم بزنیم. نخست باید این را بگویم. این انجمن تنها برای امروز نیست، بلکه برای همیشه پابرجا خواهد ماند. حتی پس از آنکه به یاری یزدان بر ضحاک چیره شویم. زیرا خرد چنین فرمان می‌دهد که از لغزش گذشتگان عبرت بگیریم. و من این درس را از سرگذشت جمشید شاه آموختم. باید انجمنی باشد تا اگر روزی من نیز خواسته یا ناخواسته دچار خطا شدم، خردورزان این سرزمین بتوانند راه شاه را اصلاح کنند و ایران شهر را از فروپاشی و تباهی نجات دهند. اکنون سخن را به شما می سپارم تا با هم به برترین خرد در راه آزادی ایران شهر دست یابیم. درود بر شما بزرگان و خردورزان ایران شهر. مایه خرسندی است که پس از سالیان دراز فرزندان این سرزمین برای رهایی ایران شهر در کنار یکدیگر گرد آمدند. ما خادمان یزدان پیمان می‌بندیم که با همه توان در برابر شرارت اهریمن و اهریمن صفتان بایستیم. هر جا نشانی از جادوی سیاه و سایه شوم اهریمن ببینیم، بیدرنگ اقدام خواهیم کرد
و نخواهیم گذاشت تاریکی بار دیگر نیرو بگیرد و بر دلهای مردم چیره تر شود. سپاس از شما موبد آرمان. امید که هر روز به نیروی نور یزدان تاریکی ناتوانتر و بی ثمرتر شود. جناب گرشاسب، اکنون نوبت شماست. بفرمایید کار ساخت جنگ افزارها در دژ سمنگان تا چه اندازه پیش رفته است؟ آموزش رزماوران در دژ یمچون به کجا رسیده است؟ و همچنین بناگران دژ موهنجودارو در ساخت برج‌های آگاهی رسانی و پشتیبانی از ارتش آزادی بخش به کجا رسیدند؟ درود بر شما عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن خردورزان. همان گونه که فرمودید، به سبب پهناوری سرزمین‌های خراسان، سیستان و بلوچستان همواره این نگرانی را داشتیم که در هنگام خطر نتوانیم به موقع از رویدادهای دوردست آگاه شویم. از همین رو با هماندیشی بناگران دژ موهنجودارو راهکاری برای این دشواری یافتیم. اکنون از جناب بلاچ می‌خواهم تا آن راهکار را برای بزرگان انجمن شرح دهند. بله عالی جناب. راهکاری که یافتیم و به انجام رساندیم ساخت زنجیره‌ای از برج‌های دیدبانی بود. در کوهستان‌ها برج‌های سنگی و در دشت‌ها برج‌های کاهگلی بنا کردیم. بر فراز هر برج نیز دیدبانی با آتشی همواره برافروخته گماشتیم. روزها با دود و شبها با رنگ آتش پیام‌ها را از برجی به برج دیگر می‌رسانیم. نشانه‌های خطر یا آرامش راه‌ها. این زنجیره از خراسان و سیستان و بلوچستان تا مازندران، گیلان، آذربایجان، ارمنستان، زاگرس و ایلام گسترش یافته. و همگی به قلعه خواجه در کنار دریاچه هامون و اینجا غار اسپهبد خورشید می پیوندند. بدینسان هر رویدادی از دورترین مرزهای ایران شهر در کوتاه‌ترین زمان به مرکز فرماندهی و بزرگان انجمن می رسد و ما پیش از هر جابجایی از ایمنی راهها و دور بودن مزدوران ضحاک آگاه خواهیم شد. عالی جناب، همان گونه که هماهنگ کرده بودیم در سراسر سیستان، خراسان و بلوچستان دژهایی با کارکردهای گوناگون برپا کرده ایم. دژهای یمچون و خواجه به پایگاه آموزش، سازماندهی و آمادگی جنگاوران تبدیل شدند. دژ سمنگان نیز به بزرگترین کارگاه ساخت جنگ افزارهای ارتش آزادی بخش بدل گشته است. اکنون از جناب ویشتاسب، فرمانده دژ یمچون و ناظر بر ساخت جنگ افزارها در سمنگان درخواست می‌کنم گزارش کامل این دستاوردها را به آگاهی بزرگان انجمن برسانند. درود بر عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن. چنان که پیمان بسته بودیم، خراسان، سیستان و بلوچستان بار آموزش و ساماندهی جنگاوران خطه خود را بر دوش گرفتند. به یاری آموزگاران دژهای یمچون و خواجه بیش از 100,000 جنگاور آزموده پرورش یافتند. پس از آن همه توان خود را برای آماده سازی دلیرمردان زورخانه های ایران شهر به کار بستیم. اکنون از خراسان تا مکران و از اصفهان، یزد، کرمان و جیرفت تا خوزستان بخش بزرگی از مردان زورخانه پنهانی به جنگ افزار مجهز شدند. همچنین برای روز بزرگ خیزش آذوقه و ساز و برگ ارتشا نیز تا اندازه‌ای شایسته فراهم کرده ایم تا ارتش آزادی بخش در آغاز نبرد با کمبود روبرو نشود. سپاس از شما بزرگان خراسان، سیستان و بلوچستان. اکنون نوبت شماست جناب هارپاگ. بفرمایید دستاوردهای شما و دلاوران آذربایجان تا کجا پیش رفته است؟ درود بر عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن. به یاری پیوندی که جناب اژیر میان آذربایجان و ارمنستان پدید آوردند، کمبود استادان آهنگر در ارمنستان به سرعت برطرف شد. برترین آهنگران آذربایجان برای یاری رساندن به کارگاه‌های ارمنستان رهسپار شدند و همزمان آموزش جنگاوران آذربایجان را نیز بیدرنگ آغاز کردیم. اکنون با خرسندی اعلام می‌کنم که آذربایجان نیروی آزموده
بالغ بر 40,000 جنگاور آماده نبرد در اختیار دارد. البته این شمار می تواند از این نیز فراتر رود که بانو آذرمهر در این باره گزارش کاملتری به آگاهی بزرگان خواهند رساند. درود بر عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن. یکی از انگیزه‌های من برای حضور در این نشست دیدار با دوشیزه روشنک بود. آوازه دلاوری شبزدگان تا آذربایجان نیز رسیده و دل دختران و بانوان سرزمین ما را از امید و دلیری سرشار کرده. اگر دوشیزه روشنک و یاران دلیرش آموزش بانوان آذربایجان را بر عهده گیرند، ما نیز خواهیم توانست 30,000 بانوی کماندار به ارتش آذربایجان بیفزاییم و شمار جنگاوران خود را به 70,000 تن برسانیم. همچنین آذوقه و ساز و برگ این ارتش نیز از پیش فراهم شده است و برای روز خیزش آماده خواهیم بود. سپاس از شما، بانو آذرمهر. آنچه فرمودید اندیشه خردمندانه و شایسته درنگ است. با خود می اندیشم چه نیکو خواهد بود اگر بانوان و دختران ایران شهر نیز هنر جنگاوری را بیاموزند. آنگاه زنان و دختران این سرزمین به بازوی نیرومند در برابر دشمنان ایران شهر تبدیل خواهند شد و کابوسی سهمگین برای هر دشمنی که چشم طمع به این خاک بدوزد. دوشیزه روشنک، چون نام شما به میان آمد، اکنون مایلم دیدگاه شما را نیز بشنوم. پیش از هر سخن از بانو آذرمهر برای این اندیشه ارزشمند سپاسگزارم. مایه سرافرازی ماست که آوازه شبزدگان توانسته در دل بانوان و دوشیزگان ایران شهر امید و انگیزه بیافریند. در همین جا اعلام می دارم که هر کجا از ایران شهر ارجمند، چه در آذربایجان و چه در هر سرزمین دیگر نیازی به یاری شبزدگان باشد، ما با همه توان در کنار شما خواهیم ایستاد. پیشبرد آرمان‌های این انجمن که همانا آزادی ایران شهر است، وظیفه و پیمان ماست. پس با سربلندی میگویم پاسخ ما به درخواست شما آریست بانو آذرمهر. شبزدگان با همه دانش و تجربه خود آموزش بانوان جنگاور آذربایجان را بر عهده خواهند گرفت. با درود بر شما بزرگان انجمن خردورزان. آنچه بانو آذرمهر و دوشیزه روشنک فرمودند شایسته ستایش است. اما مایلم نکته ای را نیز بر آن بیفزایم. همه بانوان این سرزمین روحیه جنگاوری ندارند، ولی هر یک از آنان می توانند ستون استواری برای ارتش آزادی بخش باشند. آنان می توانند در فراهم ساختن نان، آذوقه، پوشاک، دارو و هر آنچه جنگاوران برای پایداری نیاز دارند نقشی بزرگ بر عهده گیرند. از همین رو پیشنهاد می‌کنم بانوان این انجمن از امروز و تا روز آزادی ایران شهر ساماندهی امور بانوان و پشتیبانی ارتش آزادی بخش را بر عهده بگیرند. و پس از پیروزی نیز مسئولیت رسیدگی به امور زنان این سرزمین را با همین انسجام و خرد ادامه دهند. سپاس از شما مادرجان. بیگمان بانوان بهتر از هر کس از نیازها، دشواریها و دلنگرانی‌های یکدیگر آگاهند. پس شایسته آن است که در انجمن خردورزان رسیدگی به امور بانوان ایران شهر بر عهده شما بانوان فرزانه باشد. اکنون جناب تیگران مشتاق شنیدن دستاوردهای ارمنستان هستیم. درود بر شما عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن خردورزان. به یاری همکاری استواری که میان ارمنستان و آذربایجان پدید آمده، برداشت فلز از معدنها و ساخت جنگ افزارها با شتابی چشمگیر پیش رفته است. جنگ افزارهای ساخته شده در کارگاه‌های ارمنستان نیاز آذربایجان، گیلان، زاگرس شمالی و زاگرس مرکزی را نیز فراهم می‌سازد. همچنین تجهیز ارتش رستاخیز رهایی در این بخش از ایران شهر بر عهده ارمنستان بوده
و تاکنون 30,000 جنگاور آزموده در ارمنستان آماده نبرد شدند. از این شمار 10,000 تن سوار نظام هستند که برای هر آوردگاهی در بالاترین سطح آمادگی قرار دارند. سپاس از شما، جناب تیگران. آنچه شنیدیم مایه دلگرمی و استواری دل ماست. همکاری ارمنستان و آذربایجان نمونه ارزشمند از همدلی ایران شهر در راه رهایی از چنگال ضحاک است. اکنون جناب شوتراک، مشتاقیم از دستاوردهای ایلام و آمادگی آن سرزمین نیز آگاه شویم. درود بر شما عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن خردورزان. ایلام به سبب آنکه در گذرگاه میان زاگرس شمالی، زاگرس جنوبی، مرکز ایران شهر و میان رودان جای گرفته، از جایگاهی بسیار راهبردی برخوردار است. از همین رو تمرکز مزدوران، جاسوسان و نیروهای ضحاک بر ایلام بسیار سنگین‌تر از دیگر سرزمین هاست. همین فشار فرصت ساخت پنهانی جنگ افزار را از ما گرفته و نسبت به دیگر بخش‌های ایران شهر ما را در تنگنا قرار داده است. با این همه به یاری ارتش رستاخیز رهایی، پشتیبانی مردان زورخانه و همکاری جناب گرشاسب تاکنون نزدیک به نیمی از سپاه 50,000 نفری خود را به جنگ افزار آراسته ایم و اگر روند کنونی ادامه یابد بیگمان تا 2 یا 3 ماه دیگر همه سپاه ایلام آماده نبرد خواهد بود. جناب کاوه، سخن از مردان زورخانه به میان آمد. ساماندهی و انسجام ایشان را شما بر عهده دارید. بفرمایید این دلیر مردان در چه سطحی از آمادگی قرار دارند؟ درود بر شما عالی جناب و درود بر بزرگان انجمن خردورزان. مردان زورخانه در پوشش آیین پهلوانی تن و جان خیش را برای روز خیزش آماده کردند. آنان تنها به پرورش نیروی بازو نپرداختند، بلکه میان شهرها و سرزمینهای ایران شهر پیوندی استوار پدید آوردند. جنگ افزارهایی که از سیستان و خراسان به دست ما رسید، به یاری همین جوانمردان بی آنکه دشمن بویی ببرد، به بخش‌های میانی و باختری ایران شهر رسانده شد. پهلوانان زورخانه ها نیز همواره در کنار ارتش رستاخیز رهایی در زیویه و ایلام ایستادند و اکنون در زورخانه های سراسر ایران شهر 100,000 جوانمرد جنگ آزموده و مجهز به جنگ افزار در انتظار فرمانند تا در روز خیزش برای آزادی ایران شهر به میدان گام نهند. اکنون جناب اژیر، با توجه به همه این گزارش‌ها و مسئولیتی که در هماهنگی میان سرزمین‌ها بر عهده دارید، مایلیم دیدگاه شما را نیز بشنویم. بر پایه گزارش‌هایی که از جناب داتام که خود نیز در این انجمن حضور دارند و همچنین دیدبانان دژ زیویه دریافت کرده ایم، آمادگی بیشتر سرزمین‌های ایران شهر به بالاترین سطح رسیده است. تنها ایلام باید خود را به همان جایگاه برساند. زیرا راهبرد ما بر سرعت، قدرت و هماهنگی کامل همه نیروها استوار است. در نخستین نبرد نباید هیچ فرصتی برای بازیابی توان دشمن بر جای بگذاریم. هدف ما این است که از مازندران تا میان رودان در کمتر از 1 هفته از چنگال ضحاک آزاد شود. پس از آن نیز باید با همان شتاب تا کنعان پایتخت ضحاک پیش برویم. پیش از آن که ضحاک یا سپاهیانش فرصت سامان گرفتن و واکنش نشان دادن بیابند، باید ضربه نهایی را بر آنان فرود آوریم. و این جز با آمادگی کامل در همه زمینه‌ها دستیافتنی نخواهد بود. بنابراین باید تا 3 ماه دیگر همچنان در خفا بمانیم تا ایلام نیز خود را آماده کند. بر پایه آنچه امروز شنیدین، رأی نشست چنین خواهد بود: تا 3 ماه دیگر
شکیبایی می کنیم تا ایلام نیز به آمادگی بایسته برسد. پس از آن پیام خیزش از برج‌های دیدبانی فرستاده خواهد شد. چون آتش سرخ بر فراز برج‌ها برخیزد، همگان بدانند که روز رستاخیز فرا رسیده است. اما تاریکی نیز هرگز در برابر گسترش نور خاموش و بی جنبش نمی ماند. هر زمان که روشنایی نیرو می گیرد، اهریمن نیز با همه توان خود برای نگاه داشتن فرمانروایی تاریکی به پیکار برمیخیزد و درست در همان هنگام در نقطه مقابل انجمن خردورزان در عمارت سیاه ضحاک، اهریمن نیز نقشه شوم برای خاموش کردن امید مردم ایران شهر در سر می‌برد. با لایک و سابسکرایب از ما در مسیر زنده کردن و جان بخشیدن به شاهنامه فردوسی بزرگ حمایت کنید. دستان مرا بگیرید و نیروی خود را با نیروی من همراستا کنید. جنهای سیاه، به فرمان من، فرمان روای تاریکی، از ژرفای سایه ها برخیزید. من شما را فرا می‌خوانم. همکنون در پیشگاه ارباب خویش حاضر شوید. خدمتگزاران من، شما را فراخواندم تا فرمانی بزرگ به شما بدم. به سراسر ایران شهر بروید. در هر شهر و هر روستا هر آن کس را که دل و خردش سست است به بند تاریکی درآورید و در گوششان زمزمه کنید که ضحاک فرمان روایی است که مردم او را می‌خواهند. هر شب پس از فرو رفتن خورشید آنان را به میدانها و گذرگاه‌ها بکشانید و وادارشان کنید فریاد بزنند: زنده باد ضحاک. آنگاه با دیدن آنان مردمی که به نور امید بستند دچار تردید و ناامیدی خواهند شد و هرچه امیدشان کمتر شود نیروی تاریکی در وجود من بیشتر و بیشتر خواهد شد. اکنون بروید، بیدرنگ مأموریت خود را آغاز کنید و هرچه بیشتر تاریکی را قدرت ببخشید.
سالها بود که مردم امید را تنها در یادها می جستند. اما اکنون گویی جان تازه‌ای در ایران شهر دمیده شده است. جنبشی در پشتیبانی از فریدون برخاسته است. همه بر این باورند که سقوط فرمانروایی ضحاک به دست فریدون رقم خواهد خورد. می‌خواهم به ارتش آزادی بخش فریدون بپیوندم. بس کن پسر، خودت را درگیر این آتش مکن. نه ما را با ضحاک کاری است، نه با فریدون. به زندگیت بچسب و این اندیشه های خام را از سر بیرون کن. سقوط ضحاک؟ چه پندار کودکانه ای. بس کن پسر، خودت را درگیر این آتش مکن. نه ما را با ضحاک کاری است، نه با فریدون. به زندگیت بچسب و این اندیشه های خام را از سر بیرون کن. سقوط ضحاک؟ چه پندار کودکانه ای. زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک! پدر، چه میگویی؟ کجا میخواهی بروی؟ پدر، به خودت بیا. رهایم کن نادان. اگر بار دیگر به سرورم ضحاک اهانت کنی، به دست خودم خونت را خواهم ریخت. زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک! زنده باد ضحاک!
زنده باد ضحاک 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 زنده باد زنده باد ضحاک. ای نادانهای احمق، چگونه باطل فرزندان این سرزمین را می ستایید و هنوز خود را مردم ایران شهر می خوانید؟ نگذارید فریادشان از فریاد دادخواهان بلندتر باشد. به حسابشان برسید. دوباره جان میگیرم. یأس، ترس و کینه خوراک جاودان من هستند. هرچه مردمان از یکدیگر دورتر شوند، من نیرومندتر خواهم شد. چه لذت بخش است نیرو گرفتن از درماندگی مردمان. من میترا هستم، نگهبان پیمان و گواه راستی. اهریمن از مرز خیش گذشته است. او دیگر تنها دروغ نمی پراکند. تاریکی را بر جان مردمان گماشته است. پس به فرمان اهورامزدا آمدم تا بگویم آتشی پاک بیفروز، مردمان را گرد آن آور. بگذار نخست دروغ و کینه را از دل خیش بشویند. آنگاه اهونور را هم آواز بخوانید، آن آوای آغاز آفرینش که اهریمن تاب شنیدن آن را ندارد. تا زمانی که راستی و درستی در دل مردمان زنده باشد، هیچ دیو و ددی بر ایران چیره نخواهد شد. زمان آن رسیده است که فروغ بار دیگر بر این سرزمین بتابد. ایزد بانوی ارجمند، اهونور را چگونه بر زبان آوریم تا شایسته درگاه اهورامزدا باشد؟ این اهونور است، آن را به یاد بسپارید. همان گونه که سرور دنیوی برگزیده است، سرور مینویی نیز بر پایه راستی برگزیده است. پاداش کردار نیک از آن کسی است که برای اهورامزدا می‌کوشد و فرمانروایی اهورامزدا از آن کسی است که پناه درماندگان باشد. این نیایش را به مردمان بیاموزید. ای ضحاک، تمام فرزندانم را از من گرفتی. اکنون چشم به قارن دوخته ای؟ نه، این بار خودم به دیدارت می آیم و دیگر نمیگذارم آخرین فرزندم را هم از من بگیری. یا، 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 یا،
زمان اندک است. بزرگان فرمانبردار را گرد آور، از آنان پیمان بگیر. بر این گواه شوند که تو حاکمی دادگر هستی. آنان را وادار کن مردان خویش را به سپاهت بسپارند. قیام نزدیکتر از آن است که میپنداری. شتاب کن پیش از آن که دیگر دیر شده باشد. زمان جدایی فرا رسیده است. به زودی من و افریته به ژرفای تاریکی رانده خواهیم شد و تو دیگر آوای مرا نخواهی شنید. این واپسین دیدار ماست. از این پس سرنوشتت را باید با دستان خود رقم بزنی. نه، نه، این شدنی نیست. اکنون چه کنم؟ چه کنم؟ سپاهم، بزرگان، نه. همه پیک ها را بیدرنگ فرا بخوانید. بیدرنگ نزد همه بزرگانی بروید که هنوز بر پیمان خود با من استوارند. بگویید حاکم جهان آنان را به دربار فرا می‌خواند. باید هرچه زودتر در اینجا گرد آیند. به نگهبانان نیز فرمان دهید هیچ بزرگی را پشت در نگاه ندارند. آنان را با نهایت احترام و گشاده‌رویی به درون راهنمایی کنید. بشتابید، در اجرای این فرمان دمی درنگ روانی است. این دیوارها گواه سالها بیدادند. از هر گوشه این عمارت بوی خون و ستم برمیخیزد. سرایی که با رنج مردمان برپا شود جز آشیانه اهریمن نامی دیگر ندارد.
بزرگان، شما که تا امروز بر پیمان خیش با من استوار مانده اید، اکنون نیز وفاداری خود را آشکار سازید. این پیمان نامه را که به شما خواهم داد مهر کنید و گواه باشید که فرمان روایی من بر پایه داد استوار است و من مجازم هر کسی که بر علیه حکومت دادگر من اقدام کند در هم بکوبم و هر زمان که فرمان دهم باید جنگاوران خیش را برای محافظت از حکومت من در اختیار سپاهم بگذارید. این پیمانی است که از وفاداران خود انتظار دارم. زهک! ای ستم پیشه، شرم نداری که خود را دادگر می‌خوانی؟ اگر بویی از داد برده بودی، خانه هیچ پدری را سیاه نمی کردی. فرزندانم را از من گرفتی و اکنون چشم به واپسین یادگارم دوخته ای؟ من برای زاری نیامدم، برای داد آمدم. قارن را همکنون آزاد کن و به من بازگرد. نگهبانان، همکنون قارن را به اینجا بیاورید و به پدرش بسپارید. بگذارید همگان ببینند که ما چقدر دلرحم و بخشنده ایم. هر کس به درگاه ما آید دست خالی باز نمی گردد. بروید. ای مرد، دیدی ما آنگونه که دشمنانمان میگویند سنگ دل نیستیم. فرزندت را به تو بازگرداندیم. اکنون نوبت توست که راستی این داد را گواهی دهی. این پیمان نامه را مهر کن و گواه باش که فرمان روایی ما بر پایه داد استوار است. ننگ بر شما که مهر خویش را پای این دروغ نهادید. با این پیمان نه فقط داد را گواهی نکردید که خون بیگناهان را پایمال ساختید. چگونه این مرد را دادگر می‌خوانید در حالی که دستهایش تا آرنج در خون فرزندان ایران شهر فرو رفته است؟ نه، من هرگز این ننگ نامه را مهر نخواهم کرد. ننگ این دروغ هرگز بر پیشانی کاوه نخواهد نشست. پدرجان، سرورم، کاوه نه تنها پیمان نامه را درید که شکوه حکومت شما را نیز در برابر همگان خار شمرد. چگونه چنین جسارتی را بی‌کیفر می‌گذارید؟ باور کنید خود نیز نمیدانم چه بر من گذشت. گویی نیروی همه توانم را ربوده بود. نه دستم فرمان می‌برد، نه زبانم. چنان بر جای مانده بودم که گویی به سنگ بدل شدم. دوستان و جوان مردان، همان گونه که آگاهید من از امارت سیاه ضحاک بازگشتم. او در هراس خیزش مردم است. می‌خواهد با یاری همپیمانان خیش سپاهی بزرگ فراهم آورد. پس ما زمانی برای درنگ نداریم. به زورخانه‌های ایران شهر بروید و به همه جوان مردان بگویید به همراه جنگ افزارهایی که در اختیارشان نهاده ایم بیدرنگ راه سپاهان شهر را در پیش گیرند.
خاک عزیزم وطنم، عشق تو در جان و تنم، کاوه در این وادی منم، ریشه دشمن بزنم، بشنو تو ضحاک سخنم، تخت تو را در شکنم، پشت فریدون مثل کو، طرح نوعی در فکنم. ما همه یک تن شده ایم، هم دل و پیمان شده ایم، بهر رهایی وطن غرش شیران شده ایم. ای جوان مردان، این درفش را بنگرید که از پیشبند آهنگری من پدید آمده است، تا همه بدانند من از میان شما برخاستم، از رنج شما و از داغ شما. امروز روز ایستادن در برابر بیداد است. باید به سوی شاه برحق ایران شهر، فریدون شاه، رهسپار شویم. من در کاخ ضحاک ترس را در چشمانش دیدم. من دیدم که از بیم خیزش مردم همپیمانان خیش را گرد آورده تا سپاهی برای سرکوب مردمان ایران شهر فراهم کند. پس درنگ روانی است. باید هرچه زودتر خود را به فریدون شاه برسانیم، او را از آنچه دیده ایم آگاه کنیم و از شاه خیش بخواهیم پیش از آنکه سپاه ضحاک نیرو گیرد فرمان خیزش را صادر کند تا کار این بیدادگر برای همیشه به پایان رسد. با من همراه شوید که روز پیروزی نزدیک است. خاک عزیزم وطنم، عشق تو در جان و تنم، کاوه در این وادی منم، ریشه دشمن بزنم، بشنو تو ضحاک سخنم، تخت تو را در شکنم، پشت فریدون مثل کو، طرح نوعی در فکنم. ما همه یک تن شده ایم، هم دل و پیمان شده ایم، بهر رهایی وطن غرش شیران شده ایم. Persian mythology.